بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. انشالله کارتون خوب باشه، سلامت باشین و همیشه در پناه خدا باشین. انشالله پر روزی و هیچ دغدغه‌ای تو زندگیتون نداشته باشید. خب بریم سر وقت سوالات. اولین سوال تا اینجا جواب دادم. خب سلام علیکم. سلام. من سال چند بار پرسیدم تو رو خدا کمکم کنید. چی شده؟ من در حدود 5 الی 8 سال پیش از طریق یکی از آشناهان وارد مباحث گنج و گنجیابی شدم و علاقه زیادی به این موضوع پیدا کردم. خب و تا آنجا که دیگه به تنهایی وارد این موضوع شده بودم، در یکی از روزهایی که در نقطه‌ای مثلا دنبال گنج و دفینه بودم، در آن نقطه قبل از این که بخوام کاری رو انجام بدم طوفانی شد و در آن نقطه وقتی طوفان شروع شد من یک موجودی رو بین درختان دیدم. رفتی برای مثلا قضیه گنج، یه بادی اومده، باد شدیدی اومده، موجودی رو بین درخت‌ها دیدی. خب و اون موجود بسیار قد بلند بود، انگار که یک شنل سیاهی داشت، قد بسیار بلندی داشت و با حالت خشم به من نگاه میکرد و وقتی من چند بار چشمم رو چرخاندم و نمیخواستم با آن موجود نگاه بکنم و دوباره نگاه میکردم، اون موجود سر جاش بود و حس ترس، دللرزی، یعنی مثلا دلشوره، استراب میگرفتید و استراب هم دللرزی میگرفتم و یک خوف بسیار زیادی در وجودم شکل میگرفت و نگاه ما از اون موجود میدوزیدم و به دوستان دیگه هم که گفتم اونها فقط یکیشون در حد یک سایه میتونست اون قسمت رو ببینه ولی یکی دیگه از دوستانم اونجا رو نمیدید. بعد از اون من بیمار شدم و رفته رفته هی بیماری های من بیشتر می شد. هر روز یک جای بدنم درد می کرد. هر روز من در بیمارستان بستری بودم و بعضی وقتها بعضی از دکترها نمی توانستن درمان من را متوجه بشن، مشکل من را متوجه بشن و من همچنان درد می کشیدم. تا بعد از گذشت 1 سال موجودی در خواب دیدم که گفت شما حق نداشتید به خانه من ورود کنید و من از ترس از خواب پریدم و بعد از یک مدت بعد دوباره خواب موجود رو دیدم و متوجه شدم این همان موجودی بود که من بین درختان دیدم. موکل گنج اومده سر وقتت. بین درختان دیدم و در خواب مرا اذیت میکرد، تهدید میکرد و من همچنان بیماری ها هم بیشتر میشد تا اینکه به پیشنهاد یکی از دوستان پیش دعانویسی رفتیم و در آنجا که من پیش دعانویس رفتم، حالا شهرش نمیگم فلاینا، خب پیش دعانویس رفتم، به من گفت از آنجایی که این موجود از دست شما ناراحت هست باید پیشکشی به این موجود داده شود. من پرسیدم چه پیشکشی بهشون بدم؟ ایشون گفتن یک گوسفند باید در حیاط خانه دفن کنی. اشتباه بزرگی کردی. دعانویسه بهش گفته باید یک گوسفندی تو حیاط خونه دفن کنی، پیشکش بدی به این جنه، خب تا اون بیخیالت بشه. خب ببینیم ادامه ماجرا. در حیاط خانه دفن کنی و من این کار رو کردم و مدتی حالم خوب شد و بعضی از بیماری های من خوب شدند. مدتش کاش می نوشتی. و بعضی از بیماری های من خوب شدند و حدوداً
نمیفهم این جمله رو، نمیدونم چه و حدوداً چی و حدوداً. فکر کنم منظورت مدتیه و حدوداً مدتی بعد دوباره اون موجود رو در خواب دیدم و به من گفت که سهم مرا باید بدهی و تو وارد خانه من شده ای. و من دوباره با آن دانویس تماس گرفتم، گفتم من این خواب رو دیدم و دوباره دانویس گفت باید گوسفندی را قربانی بکنی و زیر درخت دفن کنی، مثل سری قبلی بهش گفته. و من دوباره این کار را انجام دادم و این بار باز مدتی کمی حالم بهتر بود، خوابش را نمی دیدم و اذیتی نداشتم، ولی بعد از اون دوباره شروع شد. این بار به کمتر مدت زمان کمتر دوباره خواب بعدی را دیدم و این موجود دوباره آمد گفت و من سهمم را میخواهم. این بار من به دانویس که زنگ زدم ایشان گفتن که دوباره گوسفند دفن کن، یعنی تا اینجا 2 تا دفن کردی، دوباره گوسفند دفن کن. و من این بار گوسفند را دفن نکردم و به پیشنهاد یکی از دوستان به یکی از روستاهای حالا فلانجاه رفتیم و در آنجا یک شخصی که میگفتن با اجنه ازدواج کرده، خب یه انسانی که با اجنه ازدواج کرده، میگفتن با اجنه ازدواج کرده، پیش این شخص رفتم. در این روستا یک پیرمرد بود، با آن صحبت کردم و بهش گفتم که مثلا این کارا رو انجام داده و فلان و فلان و فلان و فلان و تا کجا. اینا که توضیح تکراریه قرار کردم، خواب دیدم فلان اینا. خب پیرمرد چی بود گفته؟ آن پیرمرد از اینجا، آن پیرمرد به من گفت که اشتباه کردی، این گوسفندها رو دفن کردی، یا باید با خود آن موجود که سیاه بود کنار می آمدی و شخصی را واسطه قرار می دادی، یا اینکه این گوسفندها را دفن نمی کردی و الان که این گوسفندها را دفن کردی مزمزش کردی. یعنی مثلا مزه رفته زیر دهنش، مزمزش کردی و دوباره این از تو میخواد. و آن شخص به من گفت اگر میخواهی حالت خوب شود باید 1 هفته در منزل من باشی و من 1 هفته تا این موضوع را برات حل کنم و تقریب حدود 50% از ماجرا را میتوانم در این 1 هفته برایت حل کنم. و من 1 هفته در خانه آن پیرمرد در روستای فلانجا بودم و برای من مراسمی گرفت. در شب سه‌شنبه برای من مراسمی گرفت و سفره انداخت و در آن مراسم خودش با یک سری موجوداتی صحبت میکرد و من فقط نشسته بودم و یکی از فامیل های من و من موجود رو نمیدیدم. خودش با موجوداتی صحبت میکرد در مورد من و بعدش به ما گفت میتونی غذا بخوریم. ما غذا رو خوردیم و گذشت و بعد از چند روز از این خانه من دیگه در اومدم و به من گفت مشکل حل شده، ولی اگر دوباره این موجود برای شما اومد، ببین بعضی دوستان خیلی سوالاتشون طولانیه دیگه، عذر میخوام دیگه جوابم ندم میان زیر پوست دیگه هی میگه استاد چرا جواب نمیدی و کجا بود. و از من خواست که اگر دوباره این اتفاق افتاد باید بیایی اینجا و دوباره سفره بندازی. هر 2 تا کارت اشتباه بوده، هم سفره انداختنه همون گوسفند دفن کردنه. و من وقتی وارد خونه هم شدم احساس کردم در خانه‌ام یک فضای سنگینی شکل گرفته. احساس کردم آن درختی که در حیاتم گوسفندها را زیرش دفن کرده بودم خیلی سنگین شده و اون درخت بعد از مدتی خشک شد و ولی متاسفانه جوری شد که دیگه همسرم و بچه ها موجودات سیاهی رو توی خونه می دیدن. و حالا تو رو خدا اگر می توانین راه حلی وجود دارد به من بگوین از این مسئله نجات پیدا کنم. من همچنان خواب را می بینم، همچنان در خواب اذیتم می کنن، همسرم را هم اذیت می کنن و من نمی توانم همسرم را تنها توی خونه بگذارم و سر کار بروم و خیلی وقتا که برمیگردم خونه همسرم شخصی را، یک آقای را در حیاط می بیند یا یک خانومی را در
یا یا یک صدای خانمی را در حمام میشنود. تو رو خدا به من کمک کنه، من چه کار باید بکنم، هر راهی باشه انجام میدم. ببینیم این اولی موضوع رو توضیح بدم براتون. در مورد همین گنج و دفینه و این داستان، واقعا این مسائل شوخی ندارن. خب که فکر کنی به این راحتی بری مثلا پای دفینه جایی به این راحتی بری و بتونی گنجی رو برداری و موکلین اون گنج هم چیزی بهت نگن، نه اینجوری نیست. حالا این نمونه بارزش این دوستمون که داشت تعریف میکرد. و یکی از مهمترین موضوعات اینه که خیلیا نمیدونم اینه از کجا یاد گرفتن، چه چیزی شنیدن، خب به طرف میگن برو یه گوسفند بگیر دفع کن. موارد اینجوری خیلی داریم. حالا چه برای طرف مثلا از طریق گنج درگیر شده، حالا گنج هم که دستش نمیاد، میره همون تو منطقه که بره، همین که یکم از اون خاکو بکنه یا اصلا به همون نیت بره داخل اون منطقه، گرفتاری ها شروع میشه. میدونیم معمولا این شکلیه. یا حالا مثلا طرف داره خوابای بد میبینه یا جنه اذیتش میکنن یا جنه های وراثتی داره، بهش میگن بیا این گوسفند رو بگیر قربونی کن، گوسفند دفع کن یا نصف گوسفند رو دفع کن. خب این مسئله دفع کردن گوسفند، این دقیقا همون اصطلاحاً باج دادن به اون موجوده. خب یعنی داری بهش باج میدی، داری حق و سکوت بهش میدی. در واقع بهت هم گفته بوده، دانویسه بهت گفته بوده پیشکش، داری حق سکوت میدی تا یه مدتی بیخیالت شه، یه مدتی ولت بکنه و یه جورایی بله خوشش میاد از این مسئله. هر چند وقت یه بار میاد سر وقتت و شما نمیدونی اون موجود در دنیای خودش به چه چیزایی نیاز داره. حالا یه وقتی میبینی بعضیاشون مریضن، بعضیاشون میرن تو جنگ، بعضیا دوست دارن قدرتشون رو بیشتر بکنن. خب شما هم گزینه مناسبی هستی که هر چند وقت یه بار بیاد اون باجش رو ازت بگیره. و وقتی رفتی تو قضیه سفره انداختن، خب تو قضیه سفره انداختن دیدی اذیت کردنشون تغییر کرد، روششون تغییر کرد، اصلا به یه شکل دیگه ای شد. این که مثلا حالا اون شخص بنده خدایی که میگیم سفره انداخته بوده باشون صحبت میکرده، خب این غذایی که تو سفره هست، این غذایی که نمیره تو ماورا، این که قیب نمیشه که از تو بشقاب. خب این غذا رو باید اصطلاحاً یکی بخوره که به اون برسه و شما و اون دوستت تو سرداری بود فکر کنم تو گفته بودی، حالا همراهت از این غذای خوردید و مطمئناً هم بهتون گفته با قاشق و چنگال نخورید، با دست باید بخورید. مطمئناً هم غذاهای یا مرغ بوده، برنج و مرغ براتون درست کرده، یا برنج و گوشت جدا جدا درست کرده، یعنی غذای خورشتی نبوده و شما باید با دست میخوردید. خب اون جنه بهت وصل شده بوده که غذا رو خوردی، اصلا اون وصلش رو زده. میدونی کی زده؟ همون موقع که گوسفند رو بهش دادی این اتفاق افتاده. بعد یه چیزی بهتون بگم، این بدهی ماورایی حساب میشه. این چیزی نیست که شما فکر کنی مثلا بیام بهت بگم فلان کار انجام بده، فلان کار انجام بده حالت خوب میشه. نه، یه مقدار بهتر میشی. خب نه که بهتر نشی، بهتر میشی، ولی این هر دو تا کاری رو که انجام دادی خودتو بدهکار کردی تو دنیای ماورا. 2 تا گوسفند قربونی کردی، 2 تا عقیقه هم خودت برو بزن ها. حالا مثل یه عده نشه میگه تا به استاد کاوه میگه عقیقه بزن. نه خب همینه، میتونین این مسئله رو حل کنین، بیان براش حل کنید. کسی که میره سفره میندازه برای موجودات ماورایی، خب این هم میبینه، هم باشون درگیری داره، هم آشنایی داره، خب میدونه داره چه کار میکنه، ولی قدرتشو نداره، اون ترفند اصلیه رو بلد نیست که باید چه کار بکنه. این یه نقطشه. پس این قضیه، ببین این قضیه باید دقیقه برای خودت بزنی. 2 تا گوسفند دفع کردی، 2 تا گوسفند دادی به دنیای زمینی، دنیای ارضی، جنای ارضی، دادی بهشون اینا رو، اونا قدرت گرفتن. چرا میگیم عقیقه؟ که هر قدرتی که از این کاری که شما انجام دادی گرفتی، اون قدرت از اون موجودم گرفته بشه، قاعدتا قویش کردی.
خیلی قدرتمندش کردی. دومین مسئله روح اون موجوده، اون گوسفندی که اونجا قربون شده، این روحش الان کجاست؟ در طلسم گیر کرده، در حصار طلسم گیر کرده. خب این بعد مشخص بشه. این هم کار همون یه حقیقه، 2 دقیقه تو بزن خدا درستش میکنه. به هر حال این مسائل هست داخل ماجرا، بعضیا به اینا دقت نمیکنن. مسئله بعدی استخونیه که تو اونجا دفن کردی، استخون میمونه تا سالها میمونه. اینا باید حصار بشن، چون مسئله عملی بوده، رفتاری بوده برای مباحث ماورایی. خب پس چه استخون، چه اون پشم گوسفند، حالا چه خونش، هرچی، استخونش که میمونه، خون که هم اول میبرن. همه اینا باید از طریق اون عقیقه که انجام میدی حصار بشه. چرا حصار بشه؟ چون اینا قدرت جذب دارن، احتمال داره موجود دیگری رو جذب کنه. اینا رو توضیح میدم که بدونین چرا میگیم این بدهی ماورایی با این مسائلش حل بشه. مسئله بعدی برای شما سفره که انداختی. خب اون سفره که انداختی باید بدونیم چجوری حل میشه. سفره گاهن مثلا اونجا چی خوردی، چیزی که خوردی رو باید مثلا 2 کیلو برنج بوده، گوش بوده، 2 کیلو گوش بوده، بری بدی به یه خانواده خیلی ضعیفی، یه مستمندی. البته اینا نه که خودت انجام، بعد حل بشه. معمولا این کار میکنن برای سفره ها. خب اون سفره چقدر هزینه ورشه، چه چیزایی توش بوده، سالاد بوده، فلان بوده، ماست بوده، داستانا بوده. ماست که نمیخورن موجودات ماورایی، مثلا اون چیزایی که داخلش بوده. خب اونا رو میخری، میری میدی به یه خانواده مستمند به نیت ابطال اون سفره که انداختی. میگه خدایا من نمیدونستم، آگاه نبودم، انصراف میدم و این چیزی که مصرف کردم بده میدی به فقیر. این دیگه خدا برات مسئلهشو حل میکنه. میمونه مسئله دیگه، تو سفره انداختن. معمولا الان شما به من نگفتی، خب میخوام بدونم، این خیلی مهمه، باید حالا دونسته بشه که شما چرب انجام دادین یا انجام ندادین. سفره که انداختید، از اون سفره گوشت خام خوردی یا نخوردی؟ برای اون سفرت نگفتی اینا رو، گوسفند قربونی کردی یا نکردی؟ اینا همه مهمه. اگه گوشت خام خورده باشی، حتی یه تیکه اینقدی بهت میدن خونی، بهت میگن بخور. اگر این کارا رو کرده باشی، باز یه عقیقه جدا برای اون داری. پس چی شد؟ 3 تا عقیقه. این مسائله همین. خونت، حالا میمونه مسئله خونه. ببینین عزیزانی که میرین همچین کاری میکنین، تو خونتون مرغی خروسی سر میبرین، دفن میکنین، این دعانویسا به شما میگن، یا گوسفندی رو میره قربونی میکنی اونجا دفن میکنی، توی اون خونه دریچه باز میشه و احتمال داره یک دریچه بزرگ باز بشه. یعنی شما چیزی که تو سوالتون گفتین خانمتون موجوداتی رو میدیده، بچه هاتون موجوداتی رو میدیدین، رفت آمد تو خونه بوده، میدونی، یعنی موجودات زیادی. خب اینا از کجا یه حسر کلشون پیدا شده؟ از کجا یه رختن تو خونه شما؟ این داستان باید مشخص بشه. یکیش دلیلش همون دریچه یا دروازه هست که اتفاق افتاده. گاهن شما میبینین، این نکته بسیار مهمیه، خوب توجه کنین، گاهن شما میبینین اون موجود اصلی، همون موجودی که مال گنجه بوده، مال دفینه بوده که بهت گیر داده، شاید گاهن میبینی اون موجود مدتی واقعا بیخیال شده یا اصلا دیگه نیستش، ولی دریچه هست، این میاد اون میره و اینا از اون قضیه انرژی میگیرن و اینا با شخصی برخورد کردن تو این خونه که بله این شخص میره گوسفند دفن میکنه برای یه جن، پس میتونن روی سرمایه گذاری کنن. یعنی موجودات ماورایی رو میگم. پس سر و کلشون پیدا میشه. همه اینا هست. خب یک کم میمونه پاکسازی خونت. این پاکسازی خونه که حالا اون موقع دیگه باید به من بگی چطوریه. میتونی اونجا رو بکنی، اگه من بخوام پاکسازی تو انجام بدم میتونی اونجا رو بکنی، اون هرچی از اون گوسفند مونده خاک اون باغچه رو بریزی بیرون. اگر نمیتونی این کار کنی، باز خونت هم یه دونه عقیقه میخواد. عقیقه هایی هم که انجام میدی گوشتشو کامل باید بدی به مستمند. خودت این قدم نباید بخوری. همه اینا هست.
متاسفانه عزیزانی که میرین دنبال گنج، میرین دنبال این داستانا، بیا یه نمونه بارزش. و این رفته رفته اشتباه تو اشتباه، یعنی اشتباه رو با اشتباه حل میکنیم. این دانویس نشد، دانویس بعدی، اون نشد بعدی. آخر سرم به نقطه میرسی، خب میگی پول ندارم مثلا برم یه جا خودم رو پاکسازی کنم، رزقم مشکل داره، نحسی دارم، مریضی های مختلف دارم، ولی اصل ماجرا رو نمیای حل بکنی. یه مشکلی که هست اکثرا همینه و درست حسابی حلش کنه، متاسفانه. و بیماری هات، اینم بگم بیماری هایی که تو بدنت افتاده اینا انشالله که اونقدر فیزیکی نشده باشن. اگه فیزیکی شده باشن یعنی دیگه اون جسم آسیب دیده باشه، کار خاصی نمیشه روش کرد. خب بریم سوال بعدی. دنبال این دفینه مفینا نرین، خیلی طول کشید. سوال بعدی. سلام استاد، لطفاً جواب منو بدین. من از بچگی تقریبا سلام علیکم. من از بچگی تقریبا 7 سالگی اجنه رو به شکل آدم‌های دور و برم میدیدم. اون موقع خیلی پاک بودی، چاکرات کامل پاک بوده، دقیق میدیدی. مثلا خاله، دایی، مامانم تو اون خونه قدیمی که 3 طبقه بود زیر زمین داشت. حتی یه تابلو هم داشتیم که عکس گلدون بود که از خواب بیدار می شدم به شکل ببر سمتم حمله می کرد. من یه مورد همینجوری داشتم ولی اون به شکل شیر بود بهش حمله می کرد، چون اون جنه تقریبا شکلش اون شکلی بوده. خب به شکل ببر حمله می کرد از تو خواب. تا بزرگتر شدم خوابهای اجنه می بینم، بیشتر اوقات حتی به شکل پدر و برادرم با هم تو خواب نزدیکی می کنن. یا 3 بار جای گنج به هم نشون دادن، یا به شکل حیواناتی مثل گربه، سگ، گرگ، ببر، شیر، عقرب و مار به خوابم میان. ببین قبلی که کامل بخونم، این نشونه هایی که داری میدی اینا وراثتی هن. حالا وراثتی به چه شکل؟ یا از طریق سحر و جادوهایی که نه که براتون نوشته باشن، نسلت کسایی که توی سحر و جادو دست بردن، یعنی خودشون قلم زدن، سحر و جادوهای سیاه نوشتن، یا اینکه همون مسئله گنج و این داستانایه. یکی یه کاری کرده حالا به رو نسلش مونده. مثل سال قبلی دوستمون هم بود، ایشون هم اگر یه سری مثالش رو درست نکنه روی نسلش میمونه، بعد یه جا قطعش کنه کامل. اینم احتمال میدم برای شما اینجوری بوده. یه نکته دیگه دوستان، هر موجودی توی خواب، خوب اینو گوش بدین، هر موجودی توی خواب اومد به شما گفت که آقا فلانجا گنجه، فلانجا پوله، فلانجا دفینه، لطفاً زندگیتون رو معطل این قضیه نکنید. دارن بازیتون میدن، شما میری اونجا به بهونه گنج میکنی، هیچی هم نیست، ولی نمیدونی یک دروازه یا یک موجودی یا یک غولی یا یک شیطانی رو آزاد کردی با اون کارت و اطلاع نداری. خب نبود دیگه، این شکلیه. ما خیلی موارد داریم شخص توی خواب میگه آقا من مورد داشتیم، خدا شاهده بهش گفته بودن که تو حال خونت گنج هست. خب این تو سالن تو حال خونه گنج هست و این هم اومده بود با یه عده آدم زیادی اونجا رو کنده بود برای گنج وسط تو خونش. بعد دیوارا خب چندین متر کنده بود، هیچی پیدا نکرد. بعد اومدم گفتن تو اتاق، تو خوابش بهشون گفتن تو اتاق بغلیه. بعد میونه تو اتاق بغلی رو میکن، بعد دیوارای خونه رو رنبیده بود، کل خونه اومده بود رو سرش و خودش و همه افرادی که اونجا بودن. خود از این ببین بازی میدن فقط، پس به این خوابا توجه نکنین. بریم ادامه سوال دوستمون. خب شبیه حیوانات به خوابت میان. به خوابم میاد. یک بار دراز کشیده بودم که دیدم یه موجودی شبیه میمون ولی زشتر با چشم قرمز روم افتاد. زیر زبونش به هم نشون داد و یه چیزی کوچیک شبیه نیش بود. آره زبونشون بلنده، که حالت تلپاتی به هم گفت اگه این نیش مانند از زیر زبونم بتونی بکنی هر چی بخوای بهت میدم. منم با سختی اونو بکنم ولی تا کندم افتاد بغل دستم، نتونستم تکون بخورم و برش دارم. یهو 4-5 تا جن کوچیک سفید پشمالو ریختن روم، لیز زدن،
صورتم و بعد یه جن سیاه شاید از 3 متر قدش بود روی شکمم وایساد داشت نگاه میکرد و بعد 2 شب خب جنه اومده گفته یه چیزی تو زبونم گیر کرده تو حالت خواب. شما احتمالاً رویا گردیت هم خوبه. گفته اینو بکش هرچی بخوای بهت میدم. اینو کلا همتون بدونید قبل از اینکه بکشی با خواسته تو بگی. خب اون دیگه حالا کشیدی خودش میگه این که دیگه نمیدونم یه جوری باشه خواسته تو بپذیره. قبل از کشیدن باید بگی، قبل اینکه بخوای یه کاری انجام بدی با خواسته تو بگی. حالا یکی از بهترین خواسته اینه که بگی آقا نسل من تا 7 نسل بعد من هیچ موجودی اذیتش نکنه. یکی از بهتریناش همینه. و وصل نشین، از انرژیاشون استفاده نکنید، همه این داستانا. خب بعد 2 شب دوباره تو همون حالت درازکش که میخواستم بخوابم همون قد بلنده رو دیدم. الانم یه وقتایی به صورت حاله سیاه میبینم. افکار خودکشی میکنم و چند بار دست به این کار زدم. و اینکه 12 سال جدا شدم و خواستگار ندارم. افسردگی بد گرفتم. تو رو خدا کمکم کنین. آیا من درگیر سحر و جادو هستم؟ شبات ترس دارم از خوابیدن. تو رو خدا کمکم کنین. در ضمن من بارها پیش دعانویس واسه محبت و زبونبند رفتم. خب اینا چند تا موجود جدا هن. یه عده‌شون مال خونن، یه عده‌شون وراثتی هن، یه عده‌شون هم مال دعاماهایی که گرفته بودی، یه عده‌شون هم مثلا میگه به شکل عقرب و اینا میبینم و اینا توی خواب. این هم همون جز وراثتی ها حساب میشن. میام مگه اینکه دعایی رو مثلا یه جای خیلی بدی مثل آب گند رفتی توش دعا انداختی، یا اینکه مثلا یه قبرستون خیلی کهنه رفته باشی توش دعا دفن کرده باشی که بشه این خوابا رو دید. یه پاکسازی با سوره اعراف گذاشتم، اونو اگه بتونی انجام بدی خوبه، اگر نه من نمیخوام بگم، اگر نه که با همون سوره با عقیقه باید این مشکل رو حل بکنی. و قبل عقیقت هم باید این مسئله رو حلش کنیم، میدونی، یعنی مثلا صحبت بشه با اینا. ولی سوره اعراف رو انجام بده تا 40 روز. سوره طه تو خونه پخش کن، بدون حرز هم این کار رو انجام نده. یعنی حتما باید حرز امام علی و حرز جامع داشته باشی، خودش درست میشه. یه هفته 10 روز احتمال داره اذیت بشی، بعد از اون نترس، حتی تو خوابم تهدیدت کردن هرچی شد نترس، کارتو انجام بده، حالت خوب میشه. سال بعدی. سلام سا، خسته نباشیم. با اجازه شما، خواهش میکنم، اجازه ما هم دست شماست. هر وقت میخواستم از شما سوال بپرسم وقتی وارد پیج شما میدم منظورش میدیدم اون سوال رو فراموش میکردم. من بعضی وقتا کنار پای راستم احساس میکنم گرمای خاصی خروج میکنه و اینکه یک موجود چشم درشت سیاه دیدم روی دیوار اتاقم. وارتون موقع به وارتون یعنی منظورت وارونه؟ خب به موقع بعد همش آیت الکرسی 7 بار میخونم و در آب میدمم و لثه رو گردن و گوشام میزنم، یعنی و من از اول محرم تا الان دارم سوره طه گوش میدم. یه خورده آروم شدم با آب قرآنی که آیت الکرسی و این سوره طه که گوش میدم. حالا من نمیدونم چقدر این مشکلم تا حدودی برطرف شد، لطفا راهنمایی کنین و لطفا از شما میخوام یک بار دیگه پاکسازی رقعه شعری رو بذارید. انشالله میذارم، فقط باید تاریخ ها رو چک بکنم، توی تاریخی میذارم به زودی و نتونستم تو رقعه شعری قبلی شرکت کنم. شما بیشتر حالتات مس جن. ببین یه چیزی بهتون بگم، چیزی رو که تو خونه میبینید لزوما این نیست که این حتما به شما وصله. به این نکته حتما توجه کنید. خب شاید مال خونه است، شاید مال خونه است داره نگات میکنه، شاید خونه انرژی سنگین خیلی زیادی رو داره. اگر یه راهکار بهتون بدم، اگر در یک نقطه از خونه مثلا یه گوشه سقف بالا
یا یه گوشه پایین، یه نقطه از خونه زیاد اونجا تاریکی رو دیدی، موجودی رو دیدی ایستاده یا هر چیزی تو اون کنج، تو دیوار، سقف، هر جا، یه کاسه آب و نمک میذاری اون نقطه تا 30 روز. این کاسه آب نمکه هر روز باید عوض بشه. وقتی هم میخوای عوضش کنی باید بریزی بیرون از خونه. توی راه آب نمیریزی، نه دشویی، نه حموم، نه سینک آشپزخونه. باید از خونه بریزی بیرون تا 30 روز این کار رو انجام بدی. این یکی از روشاییه که به راحتی هر دریچه باشه، جادوی خیلی کهنه و قدیمی در اون نقطه، حتی قبل از اینکه اونجا خونه ساخته بشه، در اون نقطه ورودش به زمین بوده، موجودی اونجا قفل شده، موجودی تا اون نقطه میتونه ورود کنه، هر چی که باشه اون نقطه کامل پاکسازی میشه، حتی اگر دریچه‌ای باشه. اگر تو سقف، مثلا الان اینجا سقفه، خب شما هم نقطه‌ای که دیدینش اون پایینش کاسه آب بذارید، آب نمک، و هر روز هم این آب نمکه رو بیرون خونه بریزید. حالا هر جا رختیش، جلو در حیاتت، ورود و خروج در حیاتت نریز، چون این سنگینی اون نقطه رو همه رو میکشه. در خونه دیگه، در خونه همسایت هم نریز اون بنده خدا سنگین بشه. یه گوشه که کسی راه نمیره، رد نمیشه، خالیش کن. این از این. و تا 30 روز این کار میکنی. اگر دریچه خیلی قوی هم باشه حداقل ربش میکنه. دریچه خیلی قوی نباشه میبندتش. موجودی باشه گفتم اونجا قفل شده باشم بسته میشه. توی رقعه شهری شرکت کن. همون حالا دوستای قبلی هم میتونن شرکت کنن تو رقعه شهری، خیلی روشون تاثیر بهتری میذاره. ادامه سال، مشکلم تا حدودی برطرف شده، لطفا راهنمایی کنید که گفتم تو رقعه شهری قبلی شرکت کنم، لطفا مراقب چاکرا. خوب اینا رو هم گذاشتم. مشکلاتی برام پیش اومد و نمیتونم الان خودم حقیق کنم. من یک ذکر میگفتم که متوجه شدم اون ذکر موکل داره و دیگه تکرار نکردم. ذکر موکل داره؟ مگه ذکر، ببین همه ذکرها اینجوری نیست که بگی موکل روشه و تا بگی موکل میاد برات. من قبلا اینا رو دوستان توضیح دادم. شما وقتی یک ذکر رو خیلی زیاد بگین، وقتی یا مثلا چله بگیرید باید کرامت بدی. خب وقتی کرامت نمیدی با انرژی تو همخونی نداره، انرژی زیادی رو میکشونی، بدنت تحمل و گنجایش اون انرژی رو نداره. با اون کرامتی که پرداخت میکنی این قضیه درست میشه. حالا میتونی مثلا میگه آقا من این مبلغ پول یا این 4 پرس غذا میدم به یه آدم مستمندی به نیت کرامت ذکرهایی که تا الان گفتم، چه ختم، چه چله، چه ذکر همجوری دائم الذکر بودنم، به این نیت این کرامت رو میدم انشالله انرژیش تنظیم بشه و هیچ موجود بدی هم نتونه سمت من بیاد. یکی این نکته است مهمه. و اون انرژی که میبینی از پات، گفتی گرمای پات، مال ذکرایی که میگی، این انرژی های منفی رو خروج میده، تنظیم انرژیه. احتمال داره یهو دستت این حالتی بشه، احتمال داره مثلا پشت سرت اینجوری بشه، احتمال داره یه وقتایی سرت خیلی سبک بشه. اینا همه کسایی که زیاد ذکر میگن این حالتا رو دارن. با کرامت دادن قضیه رو درست کنید. پولم نمیخواد بدید، تا جایی که میتونی پول نقد نده کرامت. خب یعنی پول نده، غذا باشه، نون و پنیر باشه، نون خالی باشه، این چیزا، غذا باشه بهتره، گندمی باشه به پرنده‌ای بدی. این کرامت همیشه باید باشه. نکته مهمیه، به خاطر همین انرژی ها رو حس میکنید. و یه وقتایی هم شما اینقدر انرژی رو جذب کردی، خب تو اتاقت یا تو خونت انرژی زیاده، بعضی از این انرژی خارهایی که رو در و دیوار و اینورن تو خونه، بعضی هاشون، نه همشون، میتونن از این انرژی استفاده کنن. انرژی دیگه، انرژیه، میدونیم انرژیه که میتونه اون موجود بیشتر زنده نگه داره، میتونن استفاده کنن. این نکته مهمیه.
و اگر من انسان یه اخلاق بد داشته باشم، اون انرژی 2-3 برابر بیشتر میتونه استفاده بکنه. خب سوال بعدی. سلام علیکم. سلام. چرا خیلی از موجودات ماورایی انیمیشن منظورته آنها ساخته میشه یا فیلم حتی آنها؟ خب آمریکا هستن، چه رابطه بین ساخت انیمیشن ها فیلم های موجودات ماورایی هست؟ مثلا یه موجود رو توی کارتون میبینی، 3 سال بعد اون موجود رو میبینی انیمیشن ساختن. ببین خب اینا اکثرا همه، اولا که اکثرا من حتی خیلی از این انیمیشن ها و انیمه چی میگن یه وقتایی که میبینم، خب واقعا خودم هم تعجب میکنم. ببین اینا نه که حالا خود اون کارگردان ارتباطی داره، هستن تحقیق میکنن، یه کارتونی یه فیلمی یه چیزی که میخوان درست کنن خیلی تحقیق میکنن و بله خیلی هاشون این چیزا رو میبینن میدونن. خب اونا اطلاعات کامل دارن و محدودیت هم ندارن مثل ما که بیا میگه آقا این موجود هست در فلان جا، تو این کارتون داره نشون میده. حالا یه چند سالی یکم بهتر شده، اونا محدودیت ندارن. شما چند سال پیش میگفتی آقا این کارتونه، من این موجود مثلا مجبور بوده بگی آقا من اینو تو خواب دیدم، بگی این موجود رو دیدم، 1000 تا انگ بهت میچسبوندن. داستانه هم داشتیم دیگه. اولین چیزی که بهت میچسبوندن ها تو جادوگری، دانویسی، فلانی یا یه چیزای دیگه. بابا کجا دارین میرین؟ ما میگیم این کارتونه این موجوده هست تو ماورا، دقیقاً هم همین شکلیه، دقیقاً هم همین شمشیر تو دستشه. خب از کجا اینا میفهمن؟ جز این که ارتباط دارن یا رویاگردن که اکثرا رویاگردن، یا تو مباحث همین ماسونی و اینا ارتباطات قوی دارن و پشت این مجموعه هاشون یه تیم قدرتمند هست. خب سوال بعدی. سلام استاد، چرا میگن شبها نباید ناخون گرفت؟ دلیل ماورایش چی هست؟ ببین به خاطر موقعی که تو شب، خب شبم نه هر وقتی، غروب نباید بیشتر این کار انجام بشه و از نیمه شب به اونور، به خاطری که موجودات ماورایی بعضیاشون میتونن اون لحظه نزدیک بشن، نحسی بندازن، فقط همین، نحسی بندازن، به خاطر که بهتره که انجام نشه. ولی فرق نمیکنه شما چه صبح چه ظهر چه شب، هر وقت خاصی انجام بدی یه بسم الله الرحمن الرحیم میگی، یه لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم انجام بده. هر عملی ها که میگن مثلا خطرناکه یا نحسی میندازه، فقط به خاطر نحسیشه. سوال بعدی. سلام استاد، تو رو قرآن جواب بده. چشم. طلسم روغن گرگ چطور باید باطل کنم؟ طلسم روغن گرگ نداریم همچین طلسمی، من اولین بار میشنوم. طلسم روغن گرگ همچین طلسمی نداریم. خب الان بخونم ادامه چیزی باطل کنم. من مادرم سالها پیش فوت کردن، خدا رحمتش کنه، خدا بیامرزش، همنشین اولیاء خدا بشن. زن بابام به دلایلی طلسمات خیلی زیادی میگیره برامون. 1 سال گذشته زندگیم نابود شده، همه سرمایه‌ام از دست دادم. قفل زندگی رو روی اکثر لباسا، حتی ابزار کارم لکه روغن داشت که سوزوندم همشو. نباید بسوزونی، باید بشوری. این لکه روغن و اینا یا باید شسته بشه یا اگر از اون لباس دیگه نمیتونی استفاده کنی باید بندازی بره، نباید سوزونده بشه. کلی میگم، حالا فقط بحث این دوستمون نیست. ببین طلسم نباید سوزونده بشه، نحسی بسیار شدیدی میندازه تو زندگی، اینو کلا بدونید. مثلا یه لباسی میبینی رو لباس دعا زدن یا روغن شک میکنی، خب میری اینه میسوزونی، احتمال داره اون موجود رو بسوزونی که خادم اینه، موکل طلسمه و نحسی میاره، نحسی خیلی بد میاره. ما یک سری موجودات داریم تو دنیای ماورا خیلی کوچیکن، مثلا این قدشه،
خب اینا اکثر جاها هستن اینقدرن و به این راحتی هم اصلا دیده نمیشن. اینا وقتی روی این تلسمات، روی یه سری چیزایی که انرژی میگیرن تو دشویی، تو حموم، یه همچین جاهایی میذارنشون یه وقتایی. این یه اخلاق بدی هم که دارن، اگر یکیشونو ناقص بکنی، این کوچولوه خب ناقصش بکنی، ولکن نیستن به این راحتی. اینقدر نحسی بدی میندازن رو طرف که مثلا میگم وحشتناک میشه زندگی شخص. چرا ما میگیم آقا مثلا طرف کتاب دانویسی داره، میخواد خونش بندازه بیرون، ببر بنداز آب جاری، نسوزون، دفن نکن. یه سری مشکلات این چنینی تو ماورا به وجود میاره بدونی که حتی متوجه بشی. متوجه میشه بعد 5-6 ماه میبینی زندگی داره چپ میکنه رود. خب 1 سال گذشته زندگیم نابود شده، همه سرمایه‌ام از دست دادم. اکثر لباسا و لکه روغن داشت که سوزوندم. همه شو یکم بهتر شد اوضاع، ولی بازم میزنه. همینجوری چیکار کنم؟ عقیقم توانشو ندارم. والا چی بهت بگم؟ یا باید ازش دور بشی یا باید مطمئن بشی اصلا این آدم داره برات میزنه یا نمیزنه. شاید اصلا موضوع چیز دیگه ایه، شاید اصلا این طلسم و اینا نباشه. اینجوری نمیتونم نظری بدم. طلسمات پاشیدنی مثل روغن و آب و اینا، خب اینا اسفند خوب روشون تاثیر میذاره. اسفند و زاج با هم قاطی کن، همیشه تو کارگاه تو خونت دود کن و تو روز این کارو بکن. بهترین موقعش همون بعد از اذان ظهره. توی کارگاه یا خونت اذان پخش کن، قرآن پخش کن، همون سوره طه، سوره عنکبوت. این 2 سوره فوق العاده است، مخصوصا برای این طلسماتی که با روغن و این چیزاست. سوره صافات اینم خوبه برای طلسماتی که با روغن و این مسائل میزنن. اینا رو پخش کن همیشه تو کارگاه و اینا طلسمی نیست که فکر کنی. نمیدونم، حالا من آیدیت هم میخونم، اسم فامیلت هم هست، اصلا حس طلسم برام نمیاد. نمیدونم، شاید چیز دیگه است موضوع. نمیتونم چک کنم ببینم داستان چیه. شاید موضوع چیز دیگه است، باز میگم بعد چک بشه دقیق. کاری که گفتم بکن، 10-15 روز اسفند دود کن، سورایی که گفتم رو پخش بکن. خب و تا جایی که میدونی اگر واقعا اینقدر مطمئنی اون شخص داره برای شما دعا میزنه، ارتباطتو ضعیف بکن، یواش یواش این ارتباط رو قطع کن. یه مدت این ارتباط ضعیف کن، ببین اون روغنا رو میبینی یا نمیبینی. یه جوری دوری یا دوستی، یه مدت ها، یه چی میدونم، یه 2 ماه این کار رو بکن. ببین توی 2 ماه این روغنا رو میبینی رو به سایلات، بالاخره یه آزمون خطا باید انجام بدی. دقیق نمیتونم چیزی بگم توی این مسئله. خب سوال بعدی. سلام استاد، آیا گوی پرنده نقره رنگ، گوی پرنده نقره رنگ مرموزی که به تازگی کشف شده به نام گوی، خب ساخته دست انسانه؟ گویبوگا، بله ساخته دست انسانه. آیا فرازمینی ها؟ نه، فرازمینی نبوده. اصلا برای چی ساخته شده؟ در خیلی از کشورها از جمله ایران هم دیده شدن. آیا پاسخگویی شما؟ سپاسگزارم از پاسخگویی. تو فرازمینی ها دارن یه همچین گویی رو، خب ولی اینی که میگین الان شما، نه این ساخته دست انسان، مال فرازمینی نیست. ببین دوستان، فعلا چیزی از فرازمینی ها هنوز رو نشده، به عموم ها هنوز چیزی رو نشده. و اینکه اصلا برای چی ساخته شده و اینا، بذار من یه اسکرین بگیرم داشته باشم، حالا اینو تو کلیپ های بعدی کامل براتون توضیح میدم، یکم اطلاعاتم در موردش دقیق بره بالا. ولی
این چیزی که الان داری میبینی ساخته دست انسانه. خب سال بعدی. سلام، لطفا لایک کنین دیده بشه. درباره اشخاصی که روحشون در کما هست و ممکنه کالبدهاشون دچار مشکل شده باشه رو توضیح میدید. من به تلگرامم پیام دارم در مورد یکی از آشنامون که همچین مشکلی براشون پیش اومده بود. ببینید اینو گفتم توی یک کلیپام فکر کنم، شخصی که تو کما میره به خاطر رفت و برگشت کالبدش میره در عالم بالا. خب این کالبد میره بالا دیگه، دوباره میاد، فاصله میگیره، میره میاد. حاله بدن شخص خیلی مهمه. حاله میبینین خب جسم انرژی نداره، جسم دراز کشیده تو کماست، آنچنان انرژی نداره و این رفت و برگشت کالبدها روی حاله شدیداً تأثیر گذاره، روی چاکراها شدیداً تأثیر گذاره. خب این اشخاص به نظر من چی میگن هیچی ندون. خب من میگم آقا به نظرم این اشخاص حالا چه تو کما هستن اون که جدا، حالا دوست دارن یه عقیقه برای شفاش بزنن اون جداست، اون دست خداست دیگه، حالا شخص از کما برگرده. ولی به نظر من کسی که از کما خارج میشه حتما برای خودش عقیقه بزنه، حتما این کار رو برای خودش انجام بده. ببینیم کالبد انسان وقتی یک بار، مخصوصا کالبد برزخی، وقتی یک بار در بیاد حس و علاقت به این دنیا ضعیف میشه و دچار یه سری دوگانگی میشه شخص، مخصوصا اوایلش ارتباط نمیتونه خوب با دیگران بگیره، ارتباط با هم، حتی زندگی خودش، شغل خودش، کار خودش نمیتونه خوب ارتباط بگیره، احتمال داره افسرده بشه، به خاطر همون قضیه است. حالا همین حالت ها در کالبد چندین برابره، به خاطر همین بهترین پیشنهاد من اینه که عقیقه بزنه برای خودش، یا اینکه اصلا قرآن گوش بده، سوره نور یا بخونه یا گوش بده، روزی یک بار بخونه یا گوش بده اگه میتونه، که رفته رفته بهتر بشه. ولی برای شخصی که تو کما هستم عقیقه میزنن، میتونین، بستگی داره چه تعدادی، که اونم زیاد اصلا مشخص نمیکنه. خب سال بعدی. سلام استاد، کودک درون یعنی چی؟ آیا میشه با کودک درون ملاقات کرد، ارتباط گرفت؟ با کودک درون ملاقات کنی؟ نه او دیگه رفته نیستش. ببین کودک درون حس و حال شما، یه چیزایی از کودکی در درون شما مونده. مثلا چطوری بگم برات مثال بزنم، حالا یکی مثل من، خب اگه شوخی کنم و بگم و بخندم سری میان میگم او کودک درون شکوفا شد، در صورتی که ببین این مثال ها مثلا میزن، از بس ما توی زندگی نه راحت خندیدیم، نه راحت شادی کردیم، نه راحت گریه کردیم، نه راحت حرف دلمون زدیم، یه سری چیزا مونده در درون آدم. خب حالا مثال عامیانش اینه، هر کدومش بعضیاش که دیگه یهویی برای شخصی اتفاقاتی میفته میگن این کودک درونشه. این از این عامیانه ها میگن کودک درون. در اصل اون ذات یا اون ورژن پاک وجودی توه کودک درون، اون انرژی که از اوایل کودکی، اون معصومیت در کودکی داشتی و همراه تا زمان مرگ هر انسانی داره، اون معصومیت، اون پاکیه. یه وقتایی نید این طرف خودش مثلا خیلی بچه زرنگیه، ولی یهو میبینی یه نفر گول میخوره، یه جوری گول میخوره که خودش هم نمیفهمه. اون سرشت پاک انسانه. حالا من نمیم دونستم درست توضیح بدم. اون سرشت پاک انسان که از کودکی باهاش هست، همه ما هم داریم، همه ماها داریم، این از کودک درونه. ولی از اونجایی که میگم نوع زندگی باعث شده خودمون نباشیم،
یعنی هی نقاب بر این صورته بزنیم، خودمون نباشیم، راحت حرفتو بزنی، ترس از قضاوت کردن نداشته باشی. خب من مثلا از این خوشم میاد، خب به خاطری که مثلا خیلی ها تو جامعه یا یه قشری از جامعه از این خوششون نمیاد، من نباید بگم، حسمو نباید بگم، هی سرکوب میکنیم. خیلی از چیزا، خیلی از سرکوب کردن ها اون عشق و اون ذات و اون وجودیتش رو آدم نشون نمیده. حالا این همینا هزار تا مشکل هم پیش میاره ها، همینا باعث میشه یک سری اخلاقای ما مشکل پیدا کنه، رفتارامون مشکل پیدا کنه در بزرگسالی ها دیگه، خیلی چیزا. این که با کودک درون ملاقات بکنی، فکر کنم اینا تو هیپنوتیزم و ایناه، یه چیز درونیه، خودتی الان بزرگ شدی، این که باش ملاقات کنی، اینا رو فکر کنم تو هیپنوتیزم این کارا میکنن. ولی تو برون فکنیم همچین اتفاقی خیلی به ندرت شاید از هر 100 نفر برای یکی اتفاق بیفته. اونم چی؟ اونم مثل بک بزنی از بچگی تو ببینی تا یه سن و سالی. یا مثلا یه خاطره از بچگیات رو میبینی، مثلا داری تو حیات بازی میکنی، میدوی، تو هم داری از حالا یا از بالا یا یه کناری داری نگاه میکنی صحنه رو، ولی اینکه بری باش صحبت کنی نه، نمیشه. تو هیپنوتیزم میشه. سال بعدی. سلام علیکم. سلام استاد، یه سال، امیدوارم سال تو تونسته باشم منظورمو بترسونده باشم. نفر قبلی: سلام و درود استاد، یک سال مهم داشتم. اشخاصی که ریزش موی سکه‌ای دارند یا ریزش موی شدید دارند در اثر وضع شدن انرژی خوار به سرشونه؟ مثلا اگر میگیرن هم داشته باشن، آیا ریزش موشون در اثر این هست که انرژی خوار از سرشون؟ ببینیم که انرژی خوار انرژی رو برده. نه، ببین اول یه توضیح بدم. اول که اینا یه بیماریه یا کمبود ویتامینه، باید کمبود ویتامین و بیماری تو درمان کنی دیگه، پروسه درمانش رو باید انجام بدی. ولی یک مسئله، حالا مسئله متافیزیکی شو بهت بگم. ببین انرژی خوار در صورتی جذب میشه که چیزی باشه که بره جذبش بشه، وقتی نباشه جذب نمیشه. چطوری توضیح بدم؟ ببین این مثلا میخواد بیاد اینجا، این مثل آهنربا یه چیزی با اینو جذب بکنه که بیاد بچسبه مثلا به سر، به پیشونی، میدونی؟ خب چی اینو جذب میکنه این انرژی خوارو؟ این شخص، این انسانه، اخلاق و رفتارش، قصه زیادی، شب تا صبح بیدار موندن و استراحت نکردن، همین چیزای دیگه که مربوط به اون بیماری میشه، این جذب میشه و این یه انرژی رو از شما میبره. ولی بردن اون انرژی که هست که به بیماری تبدیل بشه، خب یعنی باید این انرژی خوار سالها و سالها اون نقطه رو چسبیده باشه که به بیماری تبدیل بشه. خب شما وقتی یه دوش نمک یا یه دوش سرکه گوش میزنی یا قرآن گوش میدی یا رقیه شعری گوش میدی، معمولا همه اینا رو میکنی و باز با اون تکرار و اون اخلاق دوباره اون موجود و انرژی خوار رو جذب کنی. این از این. و نکته بعدی خود چاکراه، یعنی خود چاکراه اون نقطه گردشش خوب نیست. مثلا در ثانیه اگر باید 800 دور به چرخه، داره در ثانیه مثلا 300 تا میچرخه. خب این باعث بیماری میشه، یعنی انرژی خوبی رو دریافت نمیکنه. این از این نکته. میاد عطاری بری این موی سکه‌ای خوب میشه. ببینید یه چیزی بگم، الان موی سکه‌ای و میگیرن و همه اینا، این دل و روده تو دریاب. همه ما اکثر بیماری هایی که ما پیدا میکنیم از معده و روده است. این معده و روده رو کنترل بکنی، پرخوری نکنی، زیادی هم خالی نمونه، خب این رایت این مسئله بکنی، خیلی از بیماری ها حل میشه. خیلی از بیماری ها تو مبحث متافیزیک، حالا من علمیشو زیاد نمیدونم، تو مبحث متافیزیک
یه جوری کل انرژی بدن شما و حاله بدن شما به این دو عضو وصله، معده و روده. نه به چیزای عضوهای دیگه بدن وصل نیست ها، نه وصل هست. این دوتا خیلی مهمه، این دوتا سریع تأثیر گذارن. پرخوری زیاد نکنید، اینجوری نباشه شام نخوری مدت خیلی زیادی معده‌تو مثلا خالی بذاری، خب بعد از 1 سال اتفاقاتی برات میفته. همیشه کم بخور، همیشه حالا مثلا ناهاری میخوای بخوری قبل اینکه سیر بشی دیگه نخور. شام هم همینجور، حالا صبحانه هم همینجور، غذاتو کم بخور. و اگر بتونین روزی، برای کسایی که این مشکل رو پیدا میکنن، روزی 10 دقیقه شده تو خونه بپر کن. ورزش هم نمیخوای بکن نکن، یکم بپر اینجوری، یکم پاهات اینطوری تکون بده. انرژی تو بدنت، این حرارت، این انرژی تو بدنت حرکت کنه، ساکن نشه، یه نقطه ساکن نشه اینجا چاکرا رو مشکل پیدا کنه بشه میگرن، یا مثلا یه اتفاق پوستی بیفته برای شخص، میدونیم. پس تحرک خیلی مهمه. باور کنین خیلی از طلسمات پوستی، خیلی از طلسماتی که روی خون و پوست و اینا تاثیر میذارن، خدا شاهده با ورزش از بین میره. چرا؟ چون بدن انسان 4 عنصر است، قدرت بسیار زیادی داره. وقتی ورزش میکنه انرژی زیادی از خودش خروج میده، خیلی از این انرژی خارا با همین کنده میشن. این کار رو انجام بدید. برو دکتر، مشکل حل میشه، اون مشکل موهای سکه‌ای که میریزه. خب سوال بعدی، این سوال من تو کلیپ قبلی جواب دادم، دوباره پرسیدی. اینم جواب دادم. سلام، میشه در مورد کسی که تاروت میگیره اما نه به صورت دائم حرفه‌ای، مثلا برای دوست آشنا میگیره، گاهی فال پول میگیره و گاهی نه، گاهی پولم میگیره، الان میخواد دیگه کنار بذاره، میشه لطفاً برای پاکسازی و رهایی از این قضیه چیکار کنه؟ ببینین مثلا شما یه مدتی تاروت میگرفتین و تو این کارم حرفه‌ای نبودید، همین مثل خونگی. خب نه کسایی که این روشی که میگم برای کسایی که حرفه‌ای بودن و سالهای زیادی کار کردن و پولم گرفتن نیست، برای کسی که به این شکل دوستمون گفته. اون کارت تاروتاتو میذاری توی پلاستیک، خب آب جاری گیر آوردی میندازی تو آب جاری، تو خونت نباید باشه، خب یعنی نباید تو خونه بمونه. آب جاری گیر آوردی بنداز آب جاری، آب جاری گیرت نیومد بکن توی پلاستیک، ببندش، 2 تا 3 تا پلاستیک ببندش، یه گوشه بذار و نیت کن، بگو آقا من هر وقت مثلا حالا چه خودم چه کسی رفت جایی که آب جاری بود اینو بهش میدم بندازه تو 2 3 تا پلاستیک کن که دستت دیگه بهش نخوره. یه گوشه هم زیر لباسات و اینا قایمش نکن. این از این، یعنی اول کارت بعد بره تو آب جاری یا هر وقت که دیگه تونستی. بعد میای پیش خودت فرض میکنی، اول انصراف نامه میخونی که من دیگه آقا فال میگرفتم اینجوری دیگه نمیخوام، خدایا خودت کمکم کن. و میای پیش خودت مثلا میگی آقا من بر فرض تو این سالها برای مثلا 100 نفر فال گرفتم، این 100 نفری پیش اینو دقیق بگی که بعد داستان نشه، نفری مثلا 1000 تومن، اگه تعدادم بیشتر باشه از 1000 تومن بیا بکنش، مثلا بگو نفری 100 تا 1 تومنی، من کرامت کاری رو که انجام دادم و پرداخت میکنم در راه خدا که این نحسی و سنگینی و این مبحث از روی من برداشته بشه. نفری 1000 میذارم کنار برای این قضیه. مثلا میبینی آقا میشه 200,000 تومن، این 200,000 تومن رو شما میدی به مستمند، حالا هر کس که هست، تموم شد، اون کلن از روت برداشته میشه، یعنی رها میشه. ولی کسانی که نه دارن چندین ساله میگیرن اینا اصلا قضیهشون فهم کنن، اونا باید ببینیم مثلا به کدوم اتصال زدن، به کدوم آلفا کجا اتصال زدن، اونا فهم کنن. سلام، خسته نباشین. سال بعدی. سلام علیکم.
چند وقتی است که دسته صندلی حالت گرما ازش ساطع میشه. دسته صندلی خب که دست رو روش تکه میذارم احساس بدی ایجاد میکنه. چه کاری میشه انجام داد؟ دستت رو یه تیکه نذار. آخه دسته صندلی و اینا بحث انرژیه دیگه. تنها چیزش میتونه انرژی باشه. روش گلاب بزن اگر چیزی بدی باشه که از بین میره. به فکر نمی کنم. انشالله که موفق باشین. حالا سالهای بعدی هم چون شد 1 ساعت، انشالله فردا شب اینم بخونم. سلام استاد، خسته نباشین. سوالی داشتم. چند بار یک خواب عجیب با حمله یک پیرزن خیلی پیر و به شدت زشت دیدم که دهنم هم قفل شده بود که ناخودآگاه در ذهنم با گفتن یا علی آزاد شدم، ولی وقتی فرار میکردم به هم گفت برمیگردم. در ضمن یک کسی جادو کرده بود، شامل 7 موزه آب ندیده. 7 موزه آب ندیده؟ منظورت کوزه است. 7 کوزه آب ندیده بود. وقتی به هم در مجلس گفتن ما برای کسی جادو نکردیم، منم هم به غلطیم به خنده گفتم دارن دروغ میگن، ولی از موقعی که رقیه شهری گوش میدم دیگه ندیدم. وراستیته. سوالم این بود که چه موجودی بوده. در ضمن پدرم هم تا موقعی که زنده بود این موجود شبیه همین بهش حمله میکرد. وراستیتونه، اجنه وراستیه. حالا این وراثتی میتونه ادعا باشه، میتونه هر چیز دیگه باشه. سوال بعدی. سلام استاد کاوه، آیا سیادت یا سید بودن فرد در عالم ماورا قابل تشخیص هست یا خیر؟ بله، من میتونم اینو تشخیص بدم. بله، بپرسیم. آره میشه فهمید. انشالله که موفق باشین دوستان. خدا پشت و پناهتون باشه. همیشه شاد و سلامت باشین و پرروزی. یا علی.